در آموزش امروز میخوام بهتون نشون بدم چطور میتونید شدت تاریکی سایه های عکستون رو کم کنید. با من همراه باشید. من این عکس رو انتخاب کردم چون این عکس با یک نور گرفته شده، از طرف چپ سوژه بهش تابیده شده و یه طرفش سایه‌های با شدت تاریکی بالایی ایجاد شده. معمولا خیلی از ماها توی استودیو از این تکنیک تک نوری استفاده میکنیم برای عکس گرفتن و از فیل لایت یا نور پرکننده دومی استفاده نمیکنیم یا حتی از رفلکتور هم استفاده نمیکنیم. برای اینکه توی ادیت این بازتاب نور پرکننده رو داشته باشید بهتون یه تکنیک به خصوصی رو یاد میدم. از لایه اصلی خودمون یک کپی میگیریم. میتونید روش کلیک راست کنید و داپلیکیت لایه رو بزنید یا اینکه میتونید با زدن کنترل J از این لایه کپی بگیرید. لایه‌ای که کپی گرفتیم و بلند مودش رو میذاریم روی حالت اسکرین. تو حالت اسکرین اومده و کل عکس منو روشن کرده. یعنی به غیر از این که شدت تاریکی سایه های منو کم کرده، جاهای روشن عکس منم روشن‌تر کرده. من با چه ابزاری توی فتوشاپ میتونم بیام و اینو محدود کنم فقط به قسمت سایه های عکس خودم. درسته از بلند ایف استفاده میکنیم. روی لایه دومی که کپی کردیم کلیک راست کنید و بلندینگ اپشن رو بزنید یا اینکه روی همین لایه دابل کلیک کنید. توی این پنجره میام و تو قسمت بلند ایف به فتوشاپ میگم لایه بالایی من که روی بلند مود اسکرین گذاشتم و از لایه زیری خودش یعنی underlying layer کم کنه. از چه قسمتیش؟ از قسمت روشنایی ها. پس قسمت روشنایی ها رو میارم به سمت تاریکی تا قسمت روشنایی های من حذف بشه. از کدوم لایه؟ از لایه دومی که ساختیم. با نگه داشتن آلت و کلیک روی این نشانه ما میتونیم اینو به دو بخش تقسیم کنیم تا این حالت فید رو به وجود بیاریم. من اینو تا آخر میارم پایین و قسمت سمت راست این نشانه رو بالا پایین میکنم تا جایی که احتیاج دارم واسه روشن کردن تاریکی های عکسم. اوکی رو میزنم. همونطوری که میبینید ما تونستیم قسمت سایه ها رو روشن کنیم. اما یه مشکلی من اینجا دارم اینه که میخوام یه سری از سایه ها مثل سایه داخل دهن این سوژه یا ابروهای سوژه از بین نرن و روشن نشن. پس میام از ماسک استفاده میکنم. روی همین لایه یک ماسک درست میکنم. با ابزار براش و رنگ مشکی من میام و قسمت هایی رو که میخوام سایه رو برگردونم، سایه شدتش بیشتر بشه رو انتخاب میکنم. من فلو براش خودم رو روی 25% گذاشتم. هر چقدر این پایین تر باشه شما باید بیشتر براش بکشید تا تاریکی بیشتری رو به وجود بیارید. فلو رو یکم بالاتر میبرم. تو این قسمت کار من تموم شد و الان قبل و بعد رو با هم میبینیم. تونستیم شدت تاریکی توی سایه های خودمون رو کاهش بدیم. مثل این میمونه که اومدیم و موقع عکاسی از رفلکتور استفاده کردیم. شاید خیلی از شما سوال بپرسید که چرا نیومدم و به جای اینکه از بلند مود اسکرین استفاده کنم نیومدم از کامرا را استفاده کنم. اون کارم میتونید انجام بدید. میتونید از لایه خودتون کپی بگیرید و با رفتن به فیلتر کامرا را فیلتر قسمت‌های سایه خودتون و قسمت‌های شادوی خودتون رو روشن کنید. با این تکنیک هم میشه انجامش داد.
ولی یادتون نره که حتما از همون بلند ایفی که گفتم و ماسک استفاده کنید که کل عکستون روشن نشه. اگر از این آموزش‌ها خوشتون میاد، از این تکنیک‌های خیلی کوچیک و کاربردی خوشتون میاد، حتما این کانال رو سابسکرایب کنید، این پستم لایک بزنید و واسه دوستاتون بفرستید، بذارید این کانال بیشتر دیده بشه که بتونیم کارهای بزرگتری رو با هم پیش ببریم. تا آموزش بعدی، بدرود.